بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه. اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكره في الصف الذي نعت أهله في كتابك فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين. بحث تفسیر امروز
به مناسبت ایام فاطمیه صرف میشه در معرفت صدیقه کبری المجهولت قدرا. این روایت که شیخ المحدثین صدوق هم در خصال هم در اعمالی هم در عیون نقل کرده برای کسانی که اهل فقه الحدیثند کافی است که تلیعه این عظمت را نشان بده. در این حدیث تعبیر اینه: لفاطمه تسعة اسماء عند الله. خود این یک جمله بسه. مقام اندیت که مقامی فوق اون قابل تصور نیست، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. این مقام اسم فاطمه زهراست. اگر اسماء او در مقام اندیت و اسم هم علم مسماست، رابطه اسم و مسمای به اسم تعیین بشه من عند الحکیم الخبیر. اسماء چیه؟ اول فاطمه، دوم صدیقه، سوم مبارکه. امروز فقط در این اسم، اون هم در یک جهت از 10 جهت این اسم مختصری بحث می‌کنیم. وظیفه همه شما امروز اینه که هم به اون چه میسوره خودتون درک کنید،
البته با دقایق علمی. بعد برای عامه مردم توضیح بدید تا بفهمند که از 13 این ماه که فاطمیه شروع میشه و به روز 3 جمادی الثانیه ختم میشه، ذکر و نشر مناقب و فضائل او باید جوری بشه که مردم روز 3 ماه آینده در سر تا سر این مملکت قوقایی به پا کنن که در حد اقل مرهمی باشد بر قلب مجروح خاتم النبیین، تا به آخرین فرزند معصومش، یعنی اون کسی که به عهده اوست، فقط به کافی مراجعه کنید. او تنها کسی است که باید بیاید کنار اون قبر و اون قبر گم شده را به دنیا نشون بده و بعد هم روشن کنه که چه گذشته و چه بوده. المبارکه اسمی که خدا برای او معین کرده. این اسمی است که ذات قدوس خداوند به عیسی ابن مریم به این اسم فاطمه زهرا را معرفی کرد. این داستان بهت‌انگیزه. وقتی به عیسی فرمود تو مبعوثی که بشارت بدی به آمدن احمد، در اونجا فرمود نسل او از مبارکه هست. از این اساس که الان هم در انجیل بعد از تحریف اثرش موجوده، روشن میشه که از اون تاریخ که قبل از بعثت انبیاء این اسماء عند الله معین شده. جلوه این برکت اون هم
برکتی که خدا در اسم مبارکه جمع کنه وقتی روشن میشه که حقیقت نماز معلوم بشه که نماز چیه. بعد روشن بشه که نماز گذار کیه. بعد که صلات و مصلی هر دو روشن شد، ربط مطلب اون وقت آشکار میشه. لا نعد الرجل منکم فقیها، مگر اون وقتی که معاریض و اون دقایق و رقایق احادیث ما را بفهمید. این حدیث صحیح اعلایی است. مشایخ ثلاثه علاوه بر صحت حدیث نقل کردن. معاویت بن وهب از امام ششم سؤال کرد. به سؤال دقت کنید، اونم در همچه حدیثی. ان افضل ما یتقرب بهی العباد الی الله. خود این سوال شرح مفصلی داره. سائل کیه؟ کسانی که اهل فقه‌اند و رجال حدیث سائل رو بشناسن. مسئول عن کیه؟ سؤال چیه؟ سؤال از افضل که مافوق دیگه نباشه، اون هم کل عباد بدون استثناء. العباد جمع محلا به افضل ما یتقرب بهی کل عبد از عباد الله الی الله چیه؟ این سوال کیفیت جواب برای اهلش بهتاوره. در جواب مثل جعفر ابن محمدی تعبیرش اینه: ما اعلم شیئا، نمیدانم هیچ چیزی را افضل عدم العلم
از اون کسی که حامل تمام اصول علم اولین و آخرینه، یعنی مجیب کسیست که به اعتراف عامه و خاصه جفر جامع که علم ما یکون الی یوم القیامه نزد اوست. کسی که دارای احاطه به ملک و ملکوت، جوابش اینه که بعد معرفت الله افضل از این نماز نمی بینم و نمی دانم. در حدیث دو کلمه است، هم سؤال سائل از افضل، هم از احب. افضل چیز، احب عند الله چیز. بعد که جواب داد که اون چه افضل ما یتقرب به العبد اینه: بالصلاة یبلغ العبد الی درجة القصوی. حالا اون نمازی که اینه و منهاج مؤمنین قربان کل تقیه، معراج مؤمنه. اگر این نماز گزارش خود امام ششم باشه، اون نماز چی میشه؟ نمازیست که فرمود در سوره حمد: ایاک نعبد و ایاک نستعین را اونقدر تکرار کردم تا خود این آیه را از قائل آیه شنیدم. این صلات، این مصلی. بعد که مقدمه روشن شد، این روایت را باز مشایخ ثلاثه کلینی در کافی، شیخ الطائفه در تهذیب، صدوق اعلی الله مقامهم، همه روایت کردند از ابی خالد قمات. متن روایت باید خونده بشه.
قالت سمعت ابا عبدالله علیه السلام یقول تسبیح فاطمه تسبیح فاطمه فی کل یوم فی دبر کل صلاة احب الی من صلاة 1000 رکعه فی کل یوم. در این جمع شماها که نخبه فضلاء قوم عمدتون هستید، عده‌ای مدرسین خارجید، عده‌ای مدرسین سطوح عالیه اید، عده‌ای هم که تازه به بحث آمده اید، در حد تحمل انظار شیخ و آخوند و نائینی و عراقی و اصفهانید. اون قدرت علمی که حاصل کردید به کار ببندید، حدیث رو بفهمید، بعد به این مردم بفهمانید تا بفهمند که روز شهادت فاطمه زهرا در مقابل اون شبی که اون جنازه برداشته شد چه وظیفه‌ای باید انجام بدهند. نماز امام ششم خوب دقت کنید، 1000 رکعت نماز، 1000 سوره فاتحه دارد. سوره فاتحه چیه؟ فهم این حدیث بسیار مشکله. سوره فاتحه همون سوره ایست که خاتم انبیا فرمود خدا بر من منت گذاشت که گنج عرش را بر من نازل کرد و اون کنز عرش فاتحة الکتاب او را به من داد، یک طرف او را، یک طرف قرآن را. فرمود لقد آتیناک، هر آینه محققاً دادیم به تو 7 المثانی و قرآن عظیم را. سوره حمد اینه، اونم سوره حمد امام ششم. بعد در این نماز 1000 رکعته، در هر رکعتی فکر کنید
علاوه بر حمد یک سوره از قرآنه. اون سوره توحید اگر باشد که احب صور نزد اون حضرت، بر طبق نص صحیح ثلث قرآنه. بعد خود 1000 رکعت نماز میشه 333 و خرده‌ای ختم قرآن. نمازی که بعد منتهی میشه به رکوع، فسبح باسم ربک العظیم، بعد منتهی میشه به سجود، سبح اسم ربک الاعلی، بعد در هنگام سجود طبق نص صحیح باز اقرب از همه اعمال عند الله عبد، وقتی که سر به سجده میگذاره. نماز جعفر ابن محمد یک همچه نمازیه. اون وقت نماز با 1000 سوره حمد، نماز با 330 و خرده‌ای ختم قرآن، نماز با اون سجود و اون قرب به رب الارباب، همه این 1000 رکعت را گذاشت یک طرف. بعد فرمود تسبیح فاطمه زهرا نزد من از این 1000 رکعت محبوب تره. این معنای کلمه مبارکه. این تسبیحات این برکت را از کجا گرفته؟ قوقایی است، عقل مبهوته. چه قربی است، چه منزلتی است که خدا تحفه‌ای برای او میفرسته به عنوان تسبیح فاطمه. بعد این تحفه‌ای که خدا برای او میفرسته در این گوهر اونقدر برکت میده که رأس و رئیس مذهب این 100 تسبیح را بر 1000 رکعت نماز خودش مقدم می‌داره. این مرتبه چه مرتبه است؟ گذشت کسی او را نشناخت. خود این که رفت از این عالم ولی با این سمت المجهول قدرا، همین کافیه که در روزی که والوزن یومئذ الحق، در اون روزی که این کمون به بروز برسه،
هرچه مکنونه باید در اون روز بارز بشه به حکم و برزو لله الواحد القهار. وقت در همچه روزی مطلب اینه وقتی سر از خاک برمی دارد و وارد محشر میشه، کیفیت آمدن اینه اون برکت که نمونه اش در تسبیح فاطمه گفته شد، تمام تجلیش باید اون روز ظاهر بشه. الا ناقتن، چه ناقه‌ای. شرح اون ناقه مفصله. بر اون ناقه قبه‌ایست، زمام اون ناقه به دست کیست؟ یمین اون ناقه چه خبره؟ شمال اون ناقه چه خبره؟ مقابل اون ناقه چه خبره؟ اما طرف یمین 70,000 ملک از مقربین، اما طرف شمال 70,000 ملک از مقربین. مقابل رو 70,000 ملک به ایدیهم الویت و تسبیح. زمام ناقه به دست کیه؟ زمام ناقه به دست کسیست که دست 124,000 پیغمبر نگران اون دست بود. همچه دستی زمام ناقه‌شو میگیره، دستی که ابراهیم منتظر بود صحف رو در اون دست ببینه، دستی که کلیم الله چشم به راه بود که تورات رو از اون دست بگیره، دستی که روح الله منتظر بود انجیل رو از او بگیره، دستی که خاتم انبیا منتظر بود قرآن رو از اون دست بگیره. این دست زمام ناقه فاطمه زهرا رو میگیره. فرمود زمام ناقه در دست جبرائیله. اما وضع قبه چیه؟ یرا ظاهرها من باطنها و باطنها من ظاهرها، داخلها عفوالله خارجها رحمت الله. کجا زهرا رو شناختیم؟ کجا دانستیم چه بدنی زیر خاک رفت
که وقتی اون بدن رو تحویل پیغمبر داد گفت نفسی علی زفراتها محبوستون یا لیتها خرجت مع الزفراتی. باطنها عفوالله ظاهرها رحمت الله. تمام جوهره مطلب در این کلمه است. همه سیئات عالم در گرو عفو خداست. تمام حسنات عالم ظهور رحمت خداست. زهرا در قبه ایست که باطن اون قبه عفوالله، یعنی قلم بر تمام سیئات باید به دست زهرا کشیده بشه. ظاهر اون قبه رحمت الله، یعنی هر فیضی که از فیاض علی الاطلاق به هر مستفیضی میرسه، واسطه اون فیض اون بازوی ورم کرده زهراست. المجهولت قدرا. ختم کلام اینجاست. خود جبرائیل ندا میکنه، میگوید ای اهل جمع چشمها رو بپوشید، سرها رو به زیر بیندازید. اون چه میخوام بگم این کلمه است. پیغمبر در این روایت که از باقر العلوم از جابر ابن عبدالله عن رسول الله، در روایت مطلب اینه: ما من نبی، هیچ پیغمبری، ولا مرسل، هیچ رسولی، ولا صدیق، هیچ صدیقی، ولا شهید، هیچ شهیدی. دیگه از این 4 طبقه هم خارج نیست. نه نبیی، نه رسولی، نه صدیقی، نه شهیدی باقی میمونه الا این که چشم همه اونها بسته میشه. این چه رتبه‌ایه؟ این چه مقامیه؟ کیست که بفهمد او که بود و بر او چه گذشت و باشد که اون نگفته ها یک روزی ظاهر بشه. فقط یک کلمه میگم، اون کلمه اینه: همه شما میدانید امیرالمؤمنین چه دلی داشت. همه خبر دارید چه دستی داشت. همه مطلعید چه قدرتی داشت، چه تحملی داشت. لیلة المبیت علی را به نظر بیاورید، غزوه خیبر را
جنگ احزاب را همه را مجسم کنید، بعد در این کلمه فکر کنید. همچنان که خبر قبض روحش به امیرالمؤمنین رسید، سقط علی وجهه. فاطمه یعنی تمام هستی هست آفرین. فاطمه یعنی بهشت رحمت للعالمین. فاطمه یعنی چراغ آسمان ها در زمین. فاطمه یعنی یدالله دیگر در آستین. فاطمه یعنی علی، یعنی همان حبل المتین. فاطمه یعنی جمال بی مثال کبریا. فاطمه یعنی کتاب الله، کل انبیا آفرینش باغ توحید و بهارش فاطمه است. دین و قرآن تا قیامت اعتبارش فاطمه است. مصطفی فخر نبوت افتخارش فاطمه است. اگر اون شب علی غریب بود، علی تنها بود مدینه. اگر کسی نبود همراهی کنه با بچه های فاطمه، انشاءالله عزای مادرش رو خوب برگزار کنیم. دختر 5 ساله نیمه شب دنبال بدن مادر، مادر تنها و غریبانه، تنها و غریبانه. مادر تنها و غریبانه، تنها و غریبانه. با چادر خاکالو برگشت سوی خانه، برگشت سوی